یه شام سالم و ساده با سبزیجات و سینه مرغ درست کن. سلام دوستان، به کانال آشپزی با ذری خوش اومدین. یه عدد کلم بروکلی رو خورد میکنیم. میخوایم یه غذا درست کنیم که هم برای کسایی که دیابتیان خوبه، هم واسه کسایی که رژیم دارن. این غذای خوشمزه رو بچه هم عاشقش میشن. کلم بروکلیمون رو داخل یه ظرف میریزیم و روش آب جوش میریزیم. حالا بهش نمک میزنیم و میذاریم تا حدود 10 تا 15 دقیقه بمونه. حالا 3 عدد هویج و پوست زدیم، خرد میکنیم، داخل یه ظرف میریزیم. دوستان برامون بنویسید از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنید. خوشحال میشیم بدونیم از کجا همراهمون هستیم. یه عدد فلفل دلمه‌ای داریم که به صورت خلالی خرد میکنیم. فلفلامونم به هویجا اضافه میکنیم. خب حالا بریم سراغ قارچ. قارچمون رو از وسط نصف میکنیم. این غذا پر از سبزیجاته و واقعا یه غذای سالم و ساده است. قارچمون رو به بقیه موادمون اضافه میکنیم. 6 عدد مینی سیب زمینی خوشگل داریم که 4 قسمتشون میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. دوستان لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. خب حالا کلم بروکلیامونو که داخل آبکش ریختیم، آبش کاملا گرفته شده رو به سبزیجاتمون اضافه میکنیم. میریم که سبزیجاتمون رو طعمدار کنیم. اول روغن زیتون، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، پودر آبیشن، پودر سیر و فلفل قرمز. موادمون رو خوب مخلوط میکنیم. حالا داخل سینی فر میریزیم. سینی فر من کوچیکه، داخل 2 مرحله من درست میکنم. اول نصف سبزیجات رو میریزم. اینم سینه مرغمون. من از قبل تکه کردم و بهش پیاز و زعفرون، نمک و فلفل، روغن زیتون زدم و گذاشتم حدود 2 ساعت داخل مواد بمونه. مرغامون هم داخل سینی فر میذاریم. دو عدد گوجه فرنگی رو خرد میکنم. و روی سبزیجاتمون میذارم. حالا داخل فر از قبل گرم شده میذارم تا حدود 35 تا 40 دقیقه بپزه. بفرمایید آماده شد. ببینید چقدر خوب پخته. حتما امتحانش کن، مطمئنم خوشت میاد. با لیمو ترش خیلی عالیه. راستی ویدیو بعدیمون رو از دست ندین. یه غذای ساده و راحت که داخل چند دقیقه با مواد ساده درست میکنید. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشیم. نوش جونتون.